ابراهیمی ممتاز هستم، بنیانگذار و مربی یوگا ممتاز یوگا در افغانستان و فعلا مهاجر در پاکستان هستم. ما تمام پوزهای یوگا را در بچگی‌ام در زمانی که طفل 30 ساله بودم ما اجرا می‌کردم و دقیقاً همین شاید دلیل باشه که ما چرا یوگا را انتخاب کردیم در بین تمام ورزش‌ها. احساس کردم که ما با یوگا تولد شدیم و با یوگا به او آرامشی که میخوایم میرسم. او از دوران طفولیت یوگا تمرین کرده است، زمانی که هنوز معنای این حرکات را نمیدانست و معتقد است آرامش را که میخواهد فقط با یوگا به دست آورده میتواند. به گفته او یوگا کمک میکند که ما جسم و روانمان را یکی بسازیم. وی بنیانگذار یوگا در افغانستان است و از سال 2017 به این طرف کلاس‌های متعدد حضوری و مجازی یوگا داشته است. عده‌ای از زنان مهاجر در آمریکا و پاکستان تا الحال از مزایای این ورزش مستفید شده‌اند و ان قریب این ورزش را برای زنان مهاجر اروپا نیز از طریق برنامه‌های آنلاین آموزش خواهد داد. او پس از آن که توسط افراطیان مذهبی در سال 2020 در جریان تمرین تهدید شد، اکنون در پاکستان زندگی می‌کند. او باورمند به مبارزه است و یقین دارد که زمان همه چیز را تغییر می‌دهد.